اگه دقت کرده باشین یکی از مواردی که تو شبکه‌های ماهواره و شبکه‌های مجازی تبلیغات گسترده‌ای داره همین روش‌ها یا ابزار بزرگ کننده آلت تناسلیه و متاسفانه اکثر آقایونی که خودشون رو با فیلم‌های پورن مقایسه میکنن و احساس میکنن که آلت تناسلیشون کوچیکتر از حد نرماله سخت پیگیر این ابزارالات یا روش‌ها یا کرم‌ها یا قرص‌هایی هستن که باعث بزرگ شدن آلت تناسلیشون میشه. در حالی که طبق یک مطالعه گسترده‌ای که انجام شده 45% آقایونی که فکر میکنن آلت تناسلیشون کوچیکتر از حد نرماله یا دوست دارن بزرگتر بشه 85% پارتنراشون رضایت کامل از این آقایون داشتن. این موضوع یکی از پرتکرارترین سوالاتیه که من تو دایرکت اینستاگرامم دارم. به خاطر همین تصمیم گرفتم این ویدئوی علمی رو تهیه کنم تا سوالاتی که تو ذهن برخی از آقایون هست در این مورد برطرف بشه. همین ابتدا بگم که از نظر علم سکس تراپی سایز نرمال آلت تناسلی آقایون در حالت نعوذ بین 10 تا 13 سانتی متره و اگه کمتر از 7.5 سانتی متر باشه بهش میگن مایکرو پینس و نیاز به مداخلات درمانی داره. تو این ویدیو تصمیم دارم 9 روش درمانی موجود در بازار رو براتون معرفی کنم که تو شبکه‌های مختلف معرفی میشه و تبلیغ میشه و اینکه بگم کدوم یکی از این روش‌ها واقعاً مؤثرن یا نه. اولین روش جلکینگ هست که شما اگه تو گوگل یا تو یوتیوب کلمه جلکینگ رو سرچ بزنین میبینین که ویدیوها و محتواهای زیادی در این مورد تهیه شده. برای اینکه مؤثر باشه باید حداقل روزی چندین مرتبه انجام بشه که حسابی زمان بره و در نهایت هم نتیجه خوبی ازش گرفته نمیشه. تو این روش انگشت شست و انگشت اشاره از پایین آلت تناسلی قرار میگیره و حالت کشش روی آلت تناسلی ایجاد میشه. متاسفانه روش مؤثری نیست. روش دوم پنیمور هست که تو این روش آلت تناسلی با آب یا حوله گرم باید یه مدت گرم بشه 10 تا 20 دقیقه گرم بشه و بعد از اون ماساژ داده بشه و هی تکرار بشه. روزی 15 بار حداقل تا 20 بار باید این روش تکرار بشه که باز هم متاسفانه تأثیر چندانی نداره چون خیلی زمان بره و حداقل هفته ها باید تکرار بشه این روش. در نهایت افزایش چندانی در سایز آلت تناسلی به وجود نمیاد. روش سوم استفاده از قرص‌های خوراکی مثل وایمکس، مگنارکس یا قرص‌های حاوی الارژنین یا حتی قرص‌های سیالیس و ویاگرا که این قرص‌ها باعث افزایش سایز آلت تناسلی نمیشن، فقط روی افزایش میل جنسی مؤثرن و روی برطرف کردن اختلالات نعوذ میتونن مؤثر بشن. چهارمین مورد استفاده از یه سری گیاهان دارویی یا مواد طبیعی که طب سنتی توصیه میکنه مثل قارچ کوردیسپس یا گیاه جینکو، کلپ یا علف کالا که اینها هم تأثیری روی افزایش سایز آلت تناسلی ندارن و فقط ممکنه اختلالات جنسی رو برطرف کنن و باعث افزایش میل جنسی بشن. روش پنجم استفاده از کرم‌ها، ژل‌ها، لوسیون‌ها یا روغن‌های موضعی که معمولاً هیچ کدومشون تأثیر چندانی تو افزایش سایز ندارن. شاید با بی‌حسی که ایجاد میکنن حالت تأخیری ایجاد کنن و رو نعوذ تأثیر داشته باشن، ولی برای افزایش سایز تنها روغن خراتین ثابت شده که تا حدودی اونم قطر آلت تناسلی رو افزایش میده، نه سایز طولی آلت تناسلی. قبل از این که بخوام روش‌های بعدی برای افزایش سایز آلت تناسلی رو براتون بگم و بگم که آیا واقعاً این روش‌ها مؤثرن یا نه،
ممنون میشم همین الان ویدئومون رو لایک کنید. و روش ششم روش تزریق هست که یا تزریق چربی انجام میشه یا تزریق هیالورونیک اسید انجام میشه یا PRP، یعنی از پلاکت های خون خود انسان خود شخص استفاده میشه، پاکسازی میشه و از سرم خود انسان پلاکت هاش جدا سازی میشه و تزریق میشه داخل پینس یا آلت تناسلی، که این روش هم معمولاً مؤثر نیست، بیشتر روی قطر آلت تناسلی مؤثر و تأثیری روی سایز آلت تناسلی نداره و عوارض شدیدی داره و ممکنه باعث کجی آلت بشه و بیشتر در درمان کجی آلت تناسلی این روش‌های تزریق استفاده میشه تا اینکه بخوام برای افزایش سایز استفاده کنیم. روش هفتم استفاده از دستگاه‌های وکیوم که باز هم زمان بره و باید روزی چندین مرتبه انجام بشه و هفته‌ها انجام بشه که شاید یک افزایش مختصری تو سایز دیده بشه که اصلا توصیه نمیشه. و روش هشتم روش جراحی یا فالوپلاستی هست که رباتی که آلت تناسلی رو به استخوان شرمگاهی وصل میکنه قطع میکنن و این باعث میشه که آلت تناسلی بزرگتر دیده بشه، در حالی که عملاً کاری برای افزایش سایز انجام نمیشه. و یه عیبی که این روش‌های جراحی داره اینه که در حالت نعوذ آلت تناسلی به سمت بالا وای نمیسته دیگه، به سمت پایین وای میسته و اکثر آقایونی که این عمل جراحی رو انجام دادن از نتیجه عمل ناراضی بودن، چون عوارض عمل خیلی سخت و سنگینه و دردناکه و اینکه در نهایت نتیجه خوبی هم از عمل جراحی نمیگیره. وقتی من تصمیم گرفتم این ویدیو رو درست کنم توی یوتیوب ویدیوهای مختلف همکاران رو دیدم. یه خانم روانشناس سکس تراپی بودن که یه ویدئویی تهیه کرده بودن، خب کلی ویو هم خورده بود و روش‌های خانگی نوشته بودن برای بزرگ کردن آلت تناسلی. البته تو ویدئوهای بعدی هم دیدم که چند تا از پزشکان هم این توصیه رو کرده بودن و این روش خاصی نبود و با این دوتا روش فقط شما میتونین کاری بکنین که آلت تناسلی بزرگتر دیده بشه. یکی این که شیو کردن، چون اون موهای زائد نمیذاره که آلت تناسلی واضح یا مشخص دیده بشه و یه جورایی فکر میکنه طرف آلت تناسلیش کوچیکتر از حد نرماله. و یه مورد دیگه هم این که لاغری، یعنی افرادی که شکم بزرگ و رانهای بزرگ دارن آلت تناسلیشون کوچیکتر از حد نرمال دیده میشه، در حالی که در واقعیت چنین چیزی نیست و با کوچیک کردن شکم و لاغر کردن رانها مطمئنا آلت تناسلی بزرگتر از حد نرمالش دیده میشه. و اما آخرین روش نهم که نسبت به بقیه روش‌ها تا حدودی مؤثرتره و توصیه میشه که اگه میخواین سایز آلت تناسلی رو افزایش بدین از این روش در درجه اول استفاده کنید. ولی قبل از این که بخوام این روش رو بگم ممنون میشم برای من یک کامنت بذارین که آیا از ویدیوهای من راضی هستین یا نه و اینکه بقیه ویدیوهای من رو هم برین چک کنین. حتما کانالمون رو سابسکرایب کنین و زنگوله رو فعال کنین. روش نهم استفاده از دستگاه‌های اکستندر که اینجا عکسشو گذاشتم یا لارجر باکس که این روش تا حدودی نسبت به بقیه روش‌ها مؤثرتره و عوارض جانبی خاصی نداره. و در نهایت توصیه من به آقایونی که پیگیر بزرگ کردن آلت تناسلیشون هستن اینه که معمولاً کیفیت رابطه جنسی در اولویته و تلاشتون این باشه که کیفیت رابطه جنسیتون رو ارتقا بدین و بهبود ببخشین تا اینکه بخواین سایز آلت تناسلی رو بزرگتر از حد نرمال بکنین.